آب را گل نکنیم، در فرودست انگار کفتری می‌خورد آب. یا که در بیشه‌ای دور سیره‌ای پر می‌شوید، یا در آبادی کوزه‌ای پر می‌گردد. آب را گل نکنیم، شاید این آب روان می‌رود پای سپیدار تا فرو شوید اندوه دلی. دست درویشی شاید نان خشکیده فرو برده در آب. زن زیبایی آمد لب رود، آب را گل نکنیم، روی زیبا 2 برابر شده است. چه گوارا این آب، چه زلال این رود. مردم بالادست چه صفایی دارند، چشمه هاشان جوشان، گاوهاشان شیرافشان باد. من ندیدم دهشان، بیگمان پای چپرهاشان جای پای خداست. مهتاب آنجا می کند روشن پهنای کلام. بیگمان در ده بالادست چینه ها کوتاه است. مردمش می دانند که شقایق چه گلی است. بیگمان آنجا آبی آبی است. غنچه‌ای می شکفد، اهل ده با خبرند. چه دهی باید باشد، کوچه باغش پر موسیقی باد. مردمان سر رود آب را می فهمند، گل نکردندش. ما نیز آب را گل نکنیم.